سلام بچه‌ها، خوبید؟ بچه‌ها قبل از که بریم سفر به نظر شما چجوری با درباره اون نقطه‌ای که می‌خوایم بریم سفر اطلاعات جمع کنیم؟ امروز می‌خوام به یه راه حل بسیار ساده و کوتاه این موضوع رو با هم در میون بذاریم. راستی سابسکرایب، لایک، زنگوله فراموش نشه. خب 1 2 3 می‌ریم چی کار میشه کرد؟ می‌ریم قسمت طبق معمول توی گوگل عزیز و طبق معمول توی گوگل اپ که وجود داره. کافیه تو قسمت گوگل اپ که میریم این قسمت بریم قسمت پایین گوگل تراول رو بزنیم که اصلا یک آپشن داره این قضیه. گفتم مهارت شما هر چقدر قوی‌تر کار کنید کوله شما سبک‌تر میشه، مهارتتون رو افزایش پیدا میکنه و حرفه‌ای‌تر، ارزان‌تر، پرکیفیت‌تر و پر از سفر خواهید شد. چرا میخواید کوله سنگین رو به عنوان یک کوله‌گر یا یک جانگر همراه خودتون دارید که میتونید با شناسایی ابزار خیلی ساده‌ای مثل گوگل، داشتن یک ایمیل، اصلا ایمیل داری یا نه؟ اگه ایمیل نداری این ویدیو رو حتما نگاه کن و حتی با زبانم کشور مقصدم بلد نیستی اصلا نگران این قضیه نباش. کافیه بیای این ویدیو رو نگاه کنی به تو میگم که چجوری بدون هیچ گونه زبان بتونی مسافرت کنی و بتونی با مردم با طریق بادی لنگویج ارتباط کسب کنی. زیاد دور نشیم بریم قضیه رو با هم چک کنیم. گوگل ترنسلیت من کشور مقصد رو که دوست دارم رو میزنم، مثلا می‌نویسم ویتنام، ببینید که ویتنام رو میزنم و جالبه که همین که زدم ویتنام بانک درباره ویتنام کل اطلاعات اومد که چه چیزهایی وجود داره، سفرم چقدر باشه، پکیج هایی که مشخصه، لوکیشن های، موقعیت هایی که موجوده رو در کجاها میتونم ببینم. ببین مثلا من میرم روی این بنتان مارک نشون میده در این سمت بنتان مارک، یا مثلا میرم تو لوکیشن بعد این قسمتی که وجود داره. اصلا بچه‌ها نیاز نیست که زبان ویتنامی رو بلد باشید. در قسمتی که گوگل ترنسلیت رو توضیح دادم بهتون گفتم که چجوری بتونیم که بدون که زبان رو بلد باشه بتونیم سفر کنیم. آره میدونم یه خورده عجیبه درک میکنم. خب همین که روی ویتنامی که کلیک کنم در قسمت مرکزی به شما و چیزهای مختلفش وجود داره. از همه مهمتر چیزی که می‌خواستم بگم قسمت کارهایی که باید اونجا انجام بدیم، تیم تو دویو که من یک ویدیو خیلی خاص درست کردم که این ویدیو رو براتون گذاشتم اینجا، اگه دوست داشتید روش کلیک کنید استفاده کنید. این قسمت مثلا می‌نویسم ویتنام، حالا میگه که این ویتنامی که منظورته میخواید بگردی، میخواید کاری آخر اون رو ببینی، میخواید هتل بگیری، میخواید رنت کنی و تمام آپشنایی که به تو پیشنهاد میده که رو اینها کار کنی. اینم ویتنام. میبینید این قسمت همه اینها رو به من داد. مثلا این هتل ارزان و الی آخر که وجود داره من میزنم اینجا ویتنام، میزنم صفحه‌ای که باز میشه این قسمت من مثلا شهری برم ماشاءالله اسمای خارجی که خیلی سختی هست. من میرم این قسمت مثلا یکی از شهرهای معروفش هانوی، این قسمت من روی نقشه کلیک میکنم و اون آپشن هایی که به هانوی براتون وجود داره، این جای خوشگل دیدنیشون وجود داره که من میتونم به این شکل کلیک کنم و بیان، یا اینکه روش دبل کلیک کنم کل صفحه باز بشه. و جالب ببینید بچه‌ها این ستارهایی که اینجا می‌بینید برای پیشنهاد داره که میتونید کلی هم مطالب دربارش بخونید. مثلا اگر یک دختر تنها هستی یا یک پسر تنها هستی یا دو دوست هستی که دارید میرید یا با فامیل میرید، مثلا چه نقاطی رو برید چه نقاطی رو نرید. حتی این قضیه میشه که کرایه تاکسی یا رنت ماشین، اجاره کردن ماشین یا دوچرخه یا پیاده‌روی، تاکید کردن ها رو، همه اینها رو میگه. اصلا توی ویدیو تریپ ادوایزر هم حتما نگاه کنید، خیلی کمک میکنه که سفرتون ارزان‌تر، پرکیفیت‌تر و جایی ببینید که دیگران نرفتن حتی بدون گم شدن. یه ویدیو دارم درباره موضوعی که شما گم نشید، چطور وقتی یه کشور میرید بار اول هم دارید میرید و تنها هستی گم نشی و چه ساعتی به حادثه بری، چه ساعتی از حادثه خارج بشی، چه مکان‌هایی بری، امنیت سفر رو چجوری تامین کنی. همه اینها رو تو ویدیو گفتم. از موضوع شما که من میگم این قسمت ببین اگه سیو بزنم یا تو قسمت سیو میاد توی اد میشه این قسمت به عنوان یک دقیقاً فلگ یا نشانه یا سان یا نشانه که شما میتونید بر اساس اون هر وقت اون مراجعه کنید روی کلیک کنید و اون نقاطی که رو میخواهید برید رو ببینید و استفاده کنید و داشته باشید. من کلیک کردم روی مور، حالا درباره اون قسمت اطلاعات بیشتری داره به من میاد و
کاری که باید انجام بده. حالا گاهی میخوام پرواز رو بگم، بازم با همین قسمت گوگل تراول روی فلایت که میزنم پروازهایی که مثلا اینجا رو میزنم، مثلا مشهد میزنم تهران، فرودگاه میزنم تهران. حالا مثلا اینجا تاریخ رفت و برگشت هم میکنه، با توجه به نوع چیزی که وجود داره رو استفاده میکنه. این قسمت الان انواع اقسام مسیرهایی که میخوایم بریم رو با ما نشون میده، نوع پرواز و مقصد و مبدا رو حتی مشخص میکنه. عرضم حضور شما و قیمت هایی که اینجا میبینید، این هتل هایی که اینجا وجود داره رو وجود داره که این قسمت میبینید. مثلا من اگه بخوام مثلا تراول مود هم بزنم روی فلایت اونلی، اوکی، بعد اینترنت سرچ هم بزنم روی اینترنت، بارها و بارها این اینترنت هم قطع و وصل شده و واقعا هم نمیشه کاری کرد. خدا رو شکر. این هم که این قسمت وجود داره. این قسمت پرایس به معنی ریاله که شما میتونید به پایین صفحه مراجعه کنید. ببخشید خیلی کوچیک شد. از موضوع شما این قسمت ببینید اینجا زده که پول چنج به صورت ریال باشه. من الان چیزی که میخوام استفاده کنم میگم آقا بیا این قسمت از ریال خارج بشه، به دلار، قیمت رو به صورت دلار به من نشون بده. بله این قسمت انتهای لیسته. حالا که اوکی کنم قیمت های پرواز رو به صورت دلاری خواهیم دید که یه چند صبر کنید بچه‌ها. این کندی مال اینترنت بنده است، ولی این وبسایت بسیار کارمند هستن و بسیار خوب میتونن این کار انجام بدن. پس کافیه وارد گوگل تراول میشم، تو کارهایی که باید انجام بدم رو روش کشور مورد نظر رو میزنم، بعد پلنینگ داخلیش رو نشون میده، بعد نخواستم پروازهایی که میخوام در اون تاریخ رو برم و اگه دیدم به صورت ریالی به یه قیمت کشور دیگه است کافیه که به انتهای سفر بدم و این قسمت دلار رو انتخاب میکنم. حالا به من میگه که اگر قرارش از این شهر به این شهر بری، به این شکل می‌بینی از تهران به اینجا، من اینو اجازه بدید کوچیک‌تر کنم. خب میگه که اگر بخوای این پرواز رو برای اون ویتنام می‌خوایم بریم، این پروازهای موجوده که شما میتونید به بانکوک برید، بانکوک برید اینجا، یا برید این قیمت‌های پروازهایی که وجود داره. بچه‌ها یه پروازهای وجود میگن پروازهای کانکشن، یعنی که شما یک جا یا دو جا در بین مسیر میرید، پروازات ارزان‌تر میشه تا اینکه مستقیما به اون مقصد برید. اینجوری قیمت پرواز بسیار گران در میاد و حتی فصلی هم که انتخاب میکنید فصلی خیلی مهمه. من یه ویدیو دارم براتون حتما میذارمش توی یوتیوب هم که توی این ویدیو شما باید حواستون باشه که های سیزن چه خصوصیاتی داره، معمول چجوری متوجه میشیم های سیزن که لو سیزنش که چه موضوعی داره و بهترین فصلی که برای کوله‌گردا و جهانگردها خیلی خوشاینده فصلیه که بهش میگم فصل شورت سیزن که فوق العاده است. اون ویدیو رو حتما ببینید، خیلی کمک میکنه که در قیمت هاتون رو کاهش بده، ارزان‌تر سفر کنید. ارزان‌تر به اونم دوستان خیلی تو سایت که چرا ارزان‌تر به معنای این نیست که شما خوش نگذرونید یا جای کثیف، نه، از ابزار مهارتی فکریتون افزایش بدید، کولتون رو سبک‌تر میکنید، مسیراتون رو حرفه‌ای‌تر میکنید، تایمتون رو خوشگل‌تر با نصب‌تر ایجاد میکنید، پلن بی براش میچینید که اگه این نشد این کارو انجام میدم، نوت برداری میکنید در گوشیتون، نوت برداری در دفترچه تراولتون میکنید که اگه تو گوشیتون از دست دارید نوتینگ وجود داشته باشه. و همه اینا رو میتونید تو اون ویدیو یاد بگیرید، استفاده کنید و کیفشو ببرید. پس پروازهای کانکشن پروازهایی هستن که به دو تا چیز وجود داره که داخل اون ویدیو من کلی و مفصل توضیح دادم. امیدوارم از این ویدیو استفاده کنید، لذتش بازی، کیفش کرده باشید، الهی که پر از سفر باشید، پر از گفتگو، کوله‌گرد باشید. دوستتون دارم. خدا نگهدار.